سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز با هم میخوایم برنامه پسنداز محبوب بازنشستگی رو بررسی کنیم. این نوع پسنداز توی اکتبر 2020 از اون تاریخ به بعد دیگه وجود نداره و به برنامه پسنداز بازنشستگی تغییر نام داده و افرادی که قبلا این برنامه پسنداز بازنشستگی محبوب رو داشتن موظفن که اون رو به برنامه پسنداز بازنشستگی تغییر بدن. حالا این به چه دردی میخوره؟ برای افرادیه که نگرانن حقوقشون کمتر بشه وقتی بازنشست میشن، بر همین الان پسنداز میکنن که اون موقع بتونن حقوق بیشتری بگیرن. یه مزیت دیگه هم داره. مبلغی که الان پسنداز میکنن باعث میشه که مالیاتی که پرداخت میکنن سالانه، مالیات بر درآمدشون کمتر بشه از افراد دیگه. حالا چجوری و چه شرایطی داره و چجوریه با هم بررسیش میکنیم. خب، همونطور که گفتم این یه نوع پسنداز بلند مدته که این نوع طرح از اکتبر 2020 دیگه وارد بازار نمیشه و اگه این ویدیو بیشتر برای افرادیه که قبلا این طرح رو داشتن و الان میخوان ببینن که چجوری کار میکنه. افرادی که این طرح پسنداز بازنشستگی محبوب رو داشتن میتونن درخواست بدن که این طرح به طرح پسنداز بازنشستگی تغییر پیدا کنه. حالا باید چیکار کنه؟ یعنی میخوایم بدونیم که چجوری پسنداز برنامه پسنداز محبوب بازنشستگی رو به برنامه پسنداز بازنشستگی تبدیل کنیم. برای این انتقال شما باید یا ایمیل بدید بسته به سازمانی که توی اون سازمان قرارداد بستید، بستگی داره که ایمیل رو قبول بکنن یا نه. اگه قبول نکردن باید نامه کتبی بنویسید و از طریق پست بهشون ارسال کنید که بعدش درخواستتون بررسی میشه برای اینکه این پول رو انتقال بدید. فقط این نکته رو باید توجه کنید که هزینه انتقال پول از این نوع پسنداز به پسنداز دیگه رایگان نیست و هزینهش بسته به سازمان هایی که دارن متفاوته. پس قبلش حتما از میزان هزینه که باید پرداخت کنید اطلاعات کسب کنید که ببینید که اون هزینه براتون مقدور هست یا نه. حالا پولی که ذخیره شده توی حساب پسنداز بازنشستگی محبوب رو چجوری میشه سرمایه گذاری کرد؟ پولی که ذخیره شده در قالب بیمه عمر سرمایه گذاری میشه که 3 نوع قرارداد دارن براش. یه قرارداد مستمری معوقه که میتونن حقوق یک مستمری رو درخواست کنن ازش. دومین نوعش قرارداد در واحدهای مستمریه که به صورت امتیاز حساب میشه و به عنوان بازنشستگی تبدیل میشه خودش. و آخرین نوعش قرارداد چند حمایتیه که سرمایه به صورت دیه مادام العمر تبدیل و پرداخت میشه که خودش انواع مختلفی داره. میخوایم ببینیم که این نوع پسنداز چجوری کار میکرد چون دیگه ندارنش.
فرد در طول زندگی خودش کار میکنه و پسنداز میکنه و این پسنداز جمع میشه تا زمانی که بازنشست میشه که این مقدار به حقوقش اضافه میشه. بعد از بازنشستگی میتونه این مقدار رو دریافت کنه، این سرمایه‌ای که جمع کرده رو میتونه دریافت کنه و وقتی بازنشست میشه یا سنش به سن قانونی بازنشستگی میرسه یا طرح اجباری بازنشستگی رو به اون فرد تعلق میگیره، میتونه مبلغ ثابتی رو با توجه به شرایط زیر دریافت کنه و این مبلغ هم رایگان در اختیارش قرار میگیره. یعنی خب الان پسنداز کرده، اون موقع میتونه پول خودشه و یکم بهره‌ای که داره رو دریافت کنه برای بازنشستگیش. فقط یه سری تعهد لازمه، باید به طور منظم شما اطلاعات حسابتون رو اون سازمان باید یه سری تعهد برای سازمان لازمه، اون سازمان باید به صورت منظم پیشرفت حسابتون رو در اختیارتون بذاره و هر سال میزان هزینه‌ای که از شما گرفته شده رو به شما اطلاع بده و برآوردی از حقوقی که بعداً میخواد به شما تعلق بگیره، مستمری که بعداً به شما تعلق میگیره تا آخر عمر رو باید بهتون بگه و شرایط انتقال قرارداد خودتون از یک محصول به محصول دیگه یا پسنداز دیگر هم باید به صورت واضح براتون توضیح بده. آیا میتونیم این نوع پسنداز رو قبل بازنشستگی ازش برداشت کنیم و منتظر این نباشیم که فرد بازنشست بشه؟ این نوع پسنداز تا وقت بازنشستگی بلوکه میشه، یعنی نمیتونید بهش دست بزنید، اما یه سری شرایط داره که میتونید پولتون رو برداشت کنید. شرایط اول موقعیت استثنایی پیش بیاد، یعنی یا فرد ناتوان بشه یا همسرش فوت کنه یا پارتنرش یا یه سری بدهی داشته باشه یا خود فرد فوت کنه. اگه خود فرد فوت کنه به افرادی مثل همسر یا پارتنرش که اگه ازدواج پک کرده این پول پرداخت میشه به عنوان مستمری، یا زینفع دیگه ای اگه داره این مقدار بهش پرداخت میشه. اگه همسری نداشت یا قرارداد پکی نداشت، یعنی ازدواج سفیدی نکرده بود و افراد زینفعی هم نبودند، این مقدار مستمری به بچه‌های خردسالش برای تحصیلشون پرداخت میشه. اگه بعد اون اگه فرد خردسالی نداشت به صورت دارایی براش لحاظ میشه و بین بازماندگان تقسیم میشه. حالا اگه یه مشکلی پیش بیاد چی میشه؟ اگه یه سری مشکل مثل ناتوانی، مرگ همسر یا شریک پکش، انقضای حقوق یا شرایط مزایای بیکاری، بدهی زیاد باشه یا اینکه بدهی زیاده باید توسط کمیسیون اضافه بدهی بررسی بشه و همچنین توقیف فعالیت خوداشتغالیش و حکم قضایی که میگه که این فرد دیگه
ورشکست شده یا اینکه پسندازش کمتر از 2000 باشه. بنا به این دلیلا میتونه این نوع پسنداز رو ببنده و از پولش استفاده کنه، مجبور نیست تا آخر بازنشستگیش صبر کنه. حالا نکته ای که هست، وقتی که شما کمتر از 2000 یورو پسنداز دارید، این نوع برنامه میاد پرداخت هایی رو برای 4 سال به صورت رایگان به شما پرداخت میکنه. اگه بعد این 4 سال این 4 سال به صورت پرداخت های یکسان به شما پرداخت میکنه. اگه به صورت 4 سال قبلا پرداخت کرده باشید. حالا شرایط داره، شرایطش هم به صورت زیره. برای اینکه قبل اون تاریخی که تاریخ بازنشستگیتون هست بتونید دبلوکه بکنید، یعنی از پسندازتون استفاده بکنید، باید به سازمانی که توش این قرارداد بازنشستگی رو بستید اطلاع بدید، درخواست بدید که به صورت نامه یا به صورت آنلاین این درخواست فرستاده میشه. درخواست هم باید مدارکی مثل اثبات هویتتون، یعنی کارت اقامت یا کارت کارت شناساییتون، هر کارتی که دارید، هویت حساب بانکیتون که میخواهید به اون حساب پرداختی صورت بگیره، وضعیتی که باعث شده که این حساب دبلوکه بشه، یعنی باز بشه و بتونید از پولی که قبلا پسنداز کردید استفاده کنید. شما باید همچنین در اسرع وقت و حداکثر ظرف 2 سال پس از تاریخی که از وضعیت استثنایی انتشار بهتون، مثلا باید حداکثر تا 2 سال بهشون اطلاع بدید که این وضعیت استثنایی بوده و به این دلیل دبلوکه شده. بعد 2 سال اگه هر کدوم از این رویدادها روی بده، دیگه شما نمیتونید درخواست بدید برای دبلوکه کردن حسابتون. حالا اگه دبلوکه شد پسنداز، این عمل به چه صورتی صورت میگیره؟ وقتی سن بازنشستگیتون رسید، پسندازی که صورت گرفته انباشته شده به صورت حقوق دائم العمر بهتون پرداخت میشه. اما میتونید درخواست کنید که بخشی از این پسنداز به سرمایه‌تون واریز بشه و به این صورت باشه که 20% سرمایه باشه و 80% رو به صورت حقوق بهتون بدن. مبلغی که به صورت حقوق بهتون میدن 110 یورو برای هر ماه که بیمه میتونه تصمیم بگیره که کل مقدار پسنداز رو به صورت سرمایه بگیره. در کل بعد اینکه فرد بازنشست شد ماهی 110 یورو بهش میدن توی این نوع پسنداز. چه شرایط مالیاتی داره؟ مالیات کسر مالیات
برای مبلغی که هر ماه ازتون از حقوقتون که میشه به عنوان مالیات. مزیت مالیاتی این نوع حساب شامل کاهش میزان درآمد شما که منجر به کاهش مالیات میشه، به این معنی که درآمد شما مشمول مالیات میشه و این مالیات به صورت سالانه در انتهای ماه جون اگه اشتباه نکنم بررسی میشه که هر سال به دلیل اینکه مقداری از پولتون رو از درآمدتون رو توی این نوع حساب پسنداز کردید، از اون مالیاتی که باید پرداخت کنید کم میشه. این کسر شدن مالیات نمیتونه از سقف کلی تعیین شده برای هر یک از افراد خانواده بیشتر باشه. مثلا برای 2024 این سقف برابر با 2 مبلغ زیره. یکیشون 10% درآمد حرفه‌ای درآمد تخصصی 2023 که خالص از حقوق بیمه تامین اجتماعی و هزینه حرفه‌ای با کسر این مبلغ پول 37094 یورو یا 4399 یورو اگه این مقدار بیشتر باشه. حالا یه مثال زده، میگه که اگه شما سالانه 30,000 یورو درآمدتون باشه و 1200ش رو برای این نوع پسنداز کرده باشید، شما در واقع حقوقتون 28800 یوروه به جای 30,000 و از 28800 مالیات رو تعیین میکنن. برای همین شما مالیات کمتری پرداخت میکنید به دلیل اینکه درآمد کمتری داشتید. این قسمت جزء درآمدتون حساب نمیشه. مالیاتی هم دارید که باید سالانه بر سرمایه گذاری که میکنید حساب بشه. حالا یه قسمتش یه خروج از اون شرایطیه که پسندازیه که داشتید. اگه این کار صورت بگیره سالانه یه پرداختی آزاد شده، سالانه مبلغی که به دلیل باز شدن دبلوکه شدن اون نوع حسابتون آزاد شده به عنوان مستمری مشمول مالیات میشه. اول گفتیم مشمول مالیات نمیشه، ولی اگه بخواید دبلوکه کنید قبل بازنشستگی مشمول مالیات میشه. حالت بعدی شما بخواید از اون پول، از اون مستمری استفاده کنید و سرمایه‌تون رو هم داشته باشید. اون مقداری که بهتون میدن 80%ش و 20% سرمایه‌اش رو انتخاب میکنن بر اساس قوانین قابل اعمال برای حقوق مادام العمر و بازنشستگی و مالیاتی که برای مستمری محاسبش میکنن. بر اساس مقیاس مالیات بر درآمد مستمری این سرمایه اعمال میشه که 2 شرط داره. میتونه مالیاتش 7.5% باشه اگه 2 شرط به صورت زیر باشه: سرمایه‌تون یکجا پرداخت بشه و این نوع پسنداز فقط با
پرداخت کسر درآمد مشمول مالیات میشه. نوع آخرش که شما ببینید 3 حالت داشت که از شما مالیات میگیرن. اگه پولتون رو تا بازنشستگیتون نگه ندارید و به دلایلی که قبلا گفته شد اون پول رو خارج کنید، یا بخواید اون پول رو تقسیم کنید به مقداری 20% سرمایه و 80% پسنداز که قبلا توضیح داده شد شرط قبل رو داره. حالا اگه بخواید مستمریتون بیشتر از 110 یورو بشه توی ماه، بر اساس مقیاس مالیات میان اعمال میکنن که اگه 2 تا شرط زیر رو داشته باشه بازم 7.5% مالیات به حسابتون تعلق میگیره. یکیشونه که کامل پولتون رو سرمایه گذاری بکنید. دومیش اینه که فقط با این نوع برنامه با پرداخت کسر از درآمد مشمول مالیات میشه. امیدوارم که خیلی سخت توضیح نداده باشم و متوجه شده باشید. در هر صورت این نوع پس‌انداز تا 2020 بوده و شاید به درد خیلی از افراد جوان نخوره و که الان میخوان ویدیو رو ببینن و بر الانشون میخوان از بیمه بازنشستگی استفاده کنن. من سعی میکنم بازم بگردم ببینم انواع بیمه بازنشستگی که از 2020 به بعد وجود داره چیه، که اگه لازم داشتید بعدا راجبش حرف بزنیم. براتون روز خوبی رو آرزو میکنم.